میبینی چه شری به پا کردی؟ آقا جان گفت به عمو پیغام میده تا چند روز دیگه به باغ شمیران عمو جان میرید. میبرنت تا قرار مدار عروسی تو با منصور بذارن. سلام به دوستان عزیزم. داستان‌های کوچه شما رو دعوت میکنه به سرگذشتی دیگر. رمان بامداد خمار، قسمت 6. حاج علی که تازه خوردن غذا را با دستهای چرب به اتمام رسانده بود، سر بلند کرد و با حیرت مرا نگاه کرد و به زحمت از جای خود بلند شد. فرمایشی بود خانم کوچیک؟ بار دیگر صدای فریاد پدرم را شنیدم. از درون مطبخ روشنایی مبهمی از چراغ‌های آن سر حیاط و عمارت اربابی به چشم می‌خورد. تازه متوجه می‌شدم که حیاط و باغ و باغچه و پنجره‌های رنگین و پشتری‌های روشن از نور چراغ‌ها چه منظره زیبایی دارند. به خصوص که نور آن در حوض وسط حیاط منعکس می‌شد. سرخی شمعدانی‌ها غوغا می‌کرد. هرگز با این دقت و شگفتی نتیجه کار باغبان پیر و پسر او را که آب حوض را هم می‌کشید تحسین نکرده بودم. و این همه آرزو نکرده بودم که از این محیط دور شوم و به آن دکان دودزده نجاری پناه ببرم. به آرامی به سوی حاج علی برگشتم. امیدوار بودم کری گوش و بیخیالی او مانع شنیدن فریاد پدرم گردد. به صدای نسبتاً بلند گفتم: من خانم جان قلیان میخوان. آتش نداری؟ خدا کند صدایم به آن سوی حیاط نرود. با تعجب نگاه هم کرد. پس سر قلیان کو؟ الان میرم میارم. حاج علی با خستگی و تنبلی گفت: آخه میخواستم ظرفها رو ببرم پاشیر بشورم. تا شما سر قلیانو بیارید من ظرفها رو میبرم و برمیگردم. نمیخواد برگردی. ظرفها رو ببر، من خودم آتیشو برمیدارم. به من نگاه کرد. با تعجب لب پایین را جلو داد. ظرفها را برداشت که ببرد. متحیر بود. نمیدانست چراغ بادی را بردارد و ببرد یا نه. که اگر میبرد من در تاریکی میماندم. خواست بی چراغ برود. گفتم: نه من روشنی لازم ندارم. چراغو بردار ببر. پیرمرد مبهوت چراغ را برداشت و شلان شلان به سوی پاشیر آبنبار رفت. میدانستم تا 2 ساعت دیگر هم بر نمیگردد. چادر نماز را به خود پیچیدم و لب پله آشپزخانه در تاریکی نشستم. این تاریکی را از خدا میخواستم. مدتی طول کشید. همچنان به ساختمان نگاه میکردم. جنب و جوش خفیفی که در جریان بود و فقط برای من معنا داشت اوج گرفت و سپس کم کم فروکش کرد. چقدر طول کشید؟ نمیدانم. 1 ساعت، 2 ساعت. فقط میدانم که کمرم از نشستن روی پله درد گرفته بود. جرأت جنبیدن نداشتم. انگار خواب میدیدم. کابوس بود. مردم و زنده شدم تا یکی یکی چراغ‌ها خاموش شدند. صدای پای حاج علی را شنیدم که لنگ لنگان با نور چراغ بادی دوباره از پله‌های آبنبار بالا می آمد. خسته از جا بلند شدم. تمام تنم درد می کرد. انگار کتک خورده بودم. حاج علی مرا دید و نگاهی مشکوک و متعجب به سویم افکند و آنگاه به طرف ساختمان نگاه کرد و شلان شلان وارد مطبخ شد. نوک پا به ساختمان اصلی برگشتم. انگار به کشتارگاه می روم. به سلاخخانه. خوشبختانه ظاهراً همه خوابیده بودند یا با تظاهر به خواب برای فرو خواباندن آتش خشم خویش و اجتناب از کشتن این دختر آسی و سرکش دلیلی می‌یافتند. آهسته در اتاقی را که می‌دانستم نزهت در آن خوابیده گشودم و بی صدا وارد شدم و در را پشت سرم بستم. بلافاصله خواهرم برخاست و نشست. نور مهتاب اتاق را در بر گرفته بود و با اشیای رنگین و قیمتی آن بازی می‌کرد. با تنی خسته کنار او دراز کشیدم. با همان چادر که به دور خود پیچیده بودم. او هم تاق باز دراز کشید و به تاق خیره شد. سرم را تا کنار گوشش بردم. دست راستم را زیر سرم قایم کردم. چی شد؟ دست خود را روی پیشانی افکنده و ملافه را تا گلو بالا کشیده بود. به طوری که من فقط آستین او و 2 چشم درشتش را می دیدم. چی می خواستی بشه؟
میبینی چه شری به پا کردی؟ آقا جان قدغن کرده که از خونه بیرون بری. اگه هم لازم شد با درشکه، اونم با خانم جان یا با دده خانم و با اجازه خانم جان. بی اراده گفتم آقا جان گفت به عمو پیغام میده تا چند روز دیگه به باغ شمیران عمو جان میرید. میبرنت تا قرار مدار عروسی تو با منصور بذارن. باز گفتم وای و کنار خواهرم روی قالی ولو شدم و من هم طاق باز خوابیدم. غرق فکر بودم. هیچ کس و هیچ چیز را کنار خود نمیدیدم. دور و برم را نمیدیدم. فقط از خدا مرگ را میخواستم. آنقدر نسبت به منصور خشمگین بودم و احساس کینه میکردم که نگو. خواهرم ادامه داد: تازه قدغن کرده که هیچ کس از اهل این خونه حق نداره از طرف بازارچه رفت آمد کنه. همه باید راهشونو دور کنن. از سمت چپ برید و 3-4 تا خونه رو دور بزنید. باید از اون طرف برید. من ساکت بودم. اصلا انگار مرده بودم. فقط زلفهای او را می دیدم. پرچین و حلقه حلقه بر روی پیشانی و منصور را می دیدم. زلفهای روغن زده چسبیده به سر، شق و رق و جدی. بی هیچ احساسی. نمی خواستم. زور که نبود. منصور را نمی خواستم. حالا خواهرم دست چپ را زیر سر نهاده و بالای سر من خیمه زده بود. نصحت گفت: بیا و دست بردار محبوبه. یک کمی فکر کن. ببین چه به روز همه آوردی. تو با این همه دنگ و فنگ، با این زندگی، این بریز و بپاش، مگه میتونی زن یک شاگرد نجار بشی؟ میتونی با یک آدم لات و آسمان جل زندگی کنی؟ آخه این پسره مگه چی داره به جز بوی گند چوب؟ حرف او را قطع کردم و پشت به او کردم. گفتم: ولم کن، بگی بخواب. خواهرم پرسید: آخه بگو چه خیالی داری محبوبه؟ گفتم: خیال او را. آرزوی بوی چوب داشتم. درها به رویم بسته شد. گربه‌ای بودم که در دام افتاده باشد. خشمگین، لجباز، وحشی. جرأت نمی کردم با پدرم روبرو شوم. دایه که بعد از 2 روز برگشته بود و نگاه‌های مشکوکی به من می کرد و حرفی نمی زد. نهار و شامم را برایم می آورد. مادرم حتی المقدور از دیدن من اجتناب می کرد. جوابی نمی شنیدم. خجسته واسطه بین من و مادرم بود. انگار منوچهر هم بد اخلاق شده بود. نحسی می کرد و شیر نمی خورد. کم می خوابید. روزها هر وقت صدای گریه او بلند می شد و بیتابی می کرد، مادرم هم پا به پای او صدای خود را بلند می کرد. مادرم می گفت: الهی بمیرم. این بچه از وقتی شیرقهر خورده از این رو به اون رو شده. از بس این دختر تن منو می لرزونه. خدا منو مرگ بده و راحتم کنه. عجب ماری زاییدم. و با این همه باز پستان به دهان منوچهر می گذاشت و باز غر می زد. 5 روز، 10 روز، 20 روز زندانی خانه بودم. کلافه بودم. دیوانه بودم. شیدا بودم. هیچ فکری جز او در سرم نبود. این دربستن به روی من آتش درونم را تیزتر کرده بود. باعث شده بود که حالا دیگر هیچ فکری و ذکری جز او نداشته باشم. میخواستم فکر خود را به چیز دیگری معطوف کنم. نمیتوانستم. و این دیوانه‌ام میکرد. بیچاره‌ام میکرد. هر وقت تا نزدیک در بیرونی میرفتم، دده خانم به بهانه‌ای دنبالم میآمد. یا مادرم صدایم میزد یا دایه خانم به سراغم میآمد. جایی نری ها محبوب جان، آقا جانت قدغن کرده. نه ترس دایه، کجا رو دارم برم؟ دارم میرم ته باغ گل بچینم. میخوام از روش گلدوزی کنم. راستی که در گلدوزی مهارت داشتم. رومیزی میدوختم که همه انگشت به دهان میماندن. گل بنفشه، گل محمدی، گل نرگس را میچیدم و نقشش را روی پارچه میکشیدم. آن وقت به گل نگاه میکردم و از روی رنگهای آن گلدوزی میکردم. میخواستم یک دستمال کوچک بدوزم. برای کسی که از بردن نامش حتی در ذهن خود نیز هراس داشتم. ولی نه، شنیدم که دستمال دوری می آورد. یک پیش بخاری می دوزم تا بیاندازد روی تاقچه بالای سر بخاری.
آینه را رویش بگذارد و هر روز صبح خود را در آن نگاه کند و آن موهای وحشی را شانه بزند. پدرم گرامافون را جمع کرده بود. صفحه های قمر غیبشان زده بود. نشانی از کتاب لیلی و مجنون و یا دیوان حافظ نبود. ای وای! اینها چرا زندانی شدند؟ اینها چرا مغصوب شدند؟ اینها که دوای دل من بودند. پس من روزها تنها و بیکار در این خانه چه کنم؟ فقط مثل مرغ سرکنده پرپر بزنم؟ دلم میخواست سر به تن منصور نباشد. اواخر مرداد ماه بود. پدر و مادرم در حوضخانه بودند. بعد از نهار بود. فواره آبنما باز بود و صدای ملایمی آب را به درون حوض کاشی فرو میریخت. پدرم قلیان میکشید. مادرم چای میخورد. من نوک پا پایین رفته بودم و گوش نشسته بودم. هیچ حرف و نقلی در میان نبود که به من مربوط باشد. انگار من وجود نداشتم. اصولاً بعد از جریان آن شب پدرم عبوس و کم حرف شده بود. اغلب سگرمه‌هایش در هم بود. مادرم با نگرانی به او نگاه می‌کرد و من اغلب پشت در اتاقی که پدر و مادرم در آن بودند گوش می‌ایستادم. ولی اصلاً صحبتی از من و عشق و عاشقی من در بین نبود. این بدتر از داد و فریاد و سرزنش و کتک بود. کاش حرفی می‌زدند. کاش پدرم تهدید می‌کرد و مرا به قصد کشت می‌زد. اگر نام رحیم را به میان می آورد و از نجاری سر گذر حرف می زد، معنای آن این بود که رحیم در ذهن او وجود دارد و مایه مکافات اوست. مشکلی است که باید به طریقی حل شود. آن وقت من می گفتم طریقی وجود ندارد مگر وصال من و او. ولی این سکوت چه معنا داشت؟ یعنی اصلا مشکلی وجود ندارد. یعنی حرفهای من ارزش هیچ و پوچ را داشته و باد هوا بوده است. یعنی دل دیوانه من باید آنقدر سر به سینه خستم بکوبد تا خسته شود. آرام شود، مطیع شود که کاش میشد. ولی هر وقت نسیمی میوزید من به یاد آن زلف‌های آشفته و آن نگاه شوریده و آن رفتار صوفیانه میافتادم. آیا آن زلف‌ها همکنون با وزش این نسیم میلرزند؟ چقدر دلم هوای آن دکان کوچک و صدای اره و رنده را کرده بود. مادرم از حوضخانه بالا آمد و دده خانم را صدا زد. سر و کله دده خانم فسفس کنان پیدا شد. شنیدم که مادرم میگوید به فیروز خان بگو فردا صبح کالسکه رو آماده کنه. آقا مهمان هستن. تشریف میبرم باغ برادرشون شمیران. دلم ریخت. پس چرا آقا جان به قلهک نمی رود؟ به باغ خودش که تازه داشت باغ می شد. چرا به شمیران می رفت؟ با آن باغ درندشت عمو جان. آن هم تک و تنها. آن هم موقعی که همه ما در شهر بودیم و به خاطر زایمان مادرم و اتفاقات بعدی امسال صحبتی هم از ییلاق رفتن در میان نبود. تابستانها اهل بیت عمو جان به باغ شمیران نقل مکان می کردن. زنم و اغلب مادرم را دعوت می کرد. مادرم تفره می رفت. از او خوشش نمی آمد. زبان خوشی نداشت. پس چطور شده که امسال بی مقدمه پدرم عازم شمیران است؟ از خجسته خواستم سر و گوشی آب بدهد. خوب بلد بود خود را به سادگی بزند و جواب سوالات مرا از زیر زبان مادرم بکشد. خجسته می گفت خانم جان میگه عمو جان از آقا جان دعوت کرده. گفته تشریف بیارید شمیران تا در مورد سرنوشت فرزندانمون تصمیم بگیریم. آقا جان هم میره تا هرچه زودتر کار تو منصور رو به سامان برسونه. خجسته مکسی کرد و ادامه داد. آقا جان گفته دیگه صلاح نیست تو توی این خونه باشی. باید ردت کنه بری. گفته دختری که هوایی شده باید زود شوهر داد وگرنه بیشتر از این افتضاح بالا میاره. خجسته سرخ شد. قرار شده خانم جان هم به خاله جان پیغام بده زودتر بیان کار من و حمیدو تموم کنن. خندید و افزود از ترس تو منو هم دارن هلهلکی شوهر میدن. گفتم خجسته جان مبارکه ولی من منصور رو نمیخوام. چشم دیدنشو ندارم.
با اون مادر افریته بیچاک و دهنش. اگه زیر بار رفتم اون درسته. منصورو که میبینم انگار اسرائیلو دیدم. خانم جان میگه باید بخواد. اگه نخوادم میزنم تو سرش، اونو میشونم پای سفره عقد. گفتم من خودمو میکشم. تریاک میخورم و خودمو میکشم. حالا میبینی من زن منصور بشو نیستم. خجسته گفت بیچاره منصور که پسر بدی نیست. دلم براش میسوزه. تو دیوونه شدی یا محبوب؟ گفتم آره به خدا. خوب گفتی خجسته. دیوونه شدم. خودم از همه بهتر میدونم. صبح زود آقا جان با کالسکه رفت. من هنوز در رخت خواب بودم که صدای برو بیا را شنیدم و راحت شدم. وقتی آفتاب پهن شد مادرم لباس عوض کرد و خجسته را صدا کرد. بیا خجسته. بیا مادر. زودتر آماده شو بریم خونه خالت. نه خانم جان من دیگه کجا بیام؟ روم نمیشه. صدای خنده مادرم را شنیدم. خدا روی خجالت رو سیاه کنه. پاشو مگه میخوایم کجا بریم؟ داریم میریم خونه خالت. مگه 100 دفعه تا به حال نرفتی؟ کسی به تو کاری نداره. چطور شده که مادرم باز میخندد؟ سر حال است. حال شوخی دارد. مادر و خواهرم راه افتادند و در میان بهت و حیرت من دایی هم بچه به بغل به دنبالشان رفت. مادرم دستور داد هاجری زودتر برود و درشکه برایشان بگیرد تا همه با درشکه بروند. هنگامی که قصد عزیمت داشتند، دده خانم با تردید نگاهی به مادرم کرد و گفت محبوب خانم با شما تشریف نمیارن؟ مادرم تند شد و گفت به تو چه دخلی داره؟ آخه اگه محبوب خانم هم تشریف میارن، من هم با اجازه شما میرفتم سری به خواهرم میزدم. در میان شگفتی من و دده خانم و دایه جان، مادرم با خونسردی گفت خب تو برو، به محبوب خانم چی کار داری؟ من و دده خانم هر دو بی اراده نظری از روی تعجب به مادرم انداختیم. مگر قرار نبود همیشه یک نفر مراقب من باشد؟ چطور مادرم به این سادگی به دده خانم اجازه داد؟ معمولا خدمه برای رفتن به مرخصی و دیدار از اقوامشان به این راحتی اجازه کسب نمی کردند. آن هم زمانی که مادرم قصد تنها گذاشتن مرا در خانه داشت و طبیعتاً دده خانم باید مسئول مراقبت از من می شد. دده خانم منومن کنان نگاهی به من کرد و گفت خب پس راستی برم؟ مادرم با بی‌حوصلگی گفت برو دیگه، چقدر پرچونگی می کنی؟ ولی تا قبل از غروب آفتاب برگردی ها، 1000 تا کار داریم. از دیشب غذا مونده. محبوب خانم یه قابلمه میکشه برای خواهرت ببر. مادرم اسم مرا برده بود. آیا معنی آشتی داشت؟ آتش بس اعلام میکرد. نتوانستم بفهمم. چون از در خارج شد و رفت. اما دده خانم، وای که این زن چقدر فسفس میکرد. مثلا میخواست بعد از مدتها 1 روز به خانه خواهرش برود. به آشپزخانه رفتم و نظارت کردم تا هاجری 1 قابلمه غذا برای خواهر او بکشد. باز آنقدر برای من و خود هاجری میماند که لازم نباشد او طباخی کند. با این همه زورش میآمد قابلمه را پر کند. باید با او کلنجار میرفتم. هاجری این همه غذاست، چرا زورت میاد بکشی؟ آخه هر چیزی حساب و کتاب داره. این دده خانم پررو میشه. هر وقت دیگر بود خندم میگرفت. ولی آن روز با بیقراری پا بر زمین میکوبیدم. زود باش دیگه، قابلمه رو پر میکنی یا خودم بگیرم پر کنم؟ هاجری غرغر کنان قابلمه را پر کرد. بفرمایید، مال بابام که نیست. هر چقدر که بخواهید میریزم. اونقدر بخورن تا بترکن. اتاق هاجری در بیرونی و نزدیک در حیاط بود. لنگ لنگان به سوی اتاق خود رفت. چشمانش از شدت فوت کردن زیر دیگ در هر صبح و شام همیشه اشک آلود و سرخ بود. هنگام راه رفتن 1 دست بر کمر می‌گذاشت و دولا دولا راه می‌رفت. پایش می‌لنگید. از درد استخوان بود یا نقص جسمی نمی‌شد حدس زد. با اینکه در آشپزخانه امکان هر نوع سورچرانی را داشت و همیشه علاوه بر سهمیه غذای خود ته ظروف را هم با اشتها پاک می کرد و می خورد،
باز هم لاغر و استخوانی بود. گرچه پیر و فرتوت شده بود، در چشم پدر و مادرم ارج و قربی داشت. نه تنها به خاطر آشپزی بی‌نظیرش، بلکه به علت وفاداری کورکورانه‌ای که داشت. می‌دانستم که از موقعیت استفاده می‌کند و می‌خوابد. پس چطور شده که مادرم مرا در خانه تنها می‌گذارد؟ آیا دلش به حال من سوخته؟ آیا دوران اسارت من به پایان رسیده؟ آیا فکر می‌کردند بعد از 22 روز سرم به سنگ خورده و عاقل شدم؟ یا چون آقا جان در شهر نیست، قانون بگیر و ببند هم شل شده؟ به هر دلیل که می‌خواهد باشد، من می‌روم به سراغ آن زلف‌های پریشان، به سراغ بوی چوب و صدای اره و آن بهشت دود زده. چادر به سر کردم و پیچه زدم و به راه افتادم. حاج علی در اتاقش خوابیده بود. کلون در را گشودم و آزاد شدم. در این مدت فقط یک بار از خانه خارج شده بودم. آن هم به قصد منزل خواهرم. در کالسکه پدرم و به همراهی دد خانم تازه از سمت چپ منزل. حالا انگار یک قرن میشد که از آن کوچه و آن گذر و آن دکان کوچک دور بودم. میدیدم که همه چیز هنوز همانقدر روشن، همانقدر شاد و زنده است. مردم مثل سابق میروند و میآیند. هیچ چیز تغییر نکرده. فقط من که پرواز میکردم. سبک بودم. میخواستم به صدای بلند بخندم. پیچه را بالا زدم تا او را بهتر ببینم. تا او مرا بهتر ببیند. کاش میشد همچون گدایی بر در دکان او بنشینم و هر روز آمد و شد او را تماشا کنم. کار کردن او را تماشا کنم. نفس کشیدن او را تماشا کنم. به پیچ کوچه سوم نزدیک شدم. یک مشت خون داغ به یک باره در دلم سرازیر شد. دلم هوری پایین ریخت. دست و پایم سست شد. جرأت نداشتم از پیچ کوچه بپیچم و او را ببینم. ایستادم، ولی طاقت ایستادن هم نداشتم. نفس تازه کردم و پیچیدم. ناگهان سرد شدم. یخ کردم و در جا ایستادم. در دکان بسته بود. انگار موجی بودم که به صخره خورده بود. مگر ممکن است این وقت روز 2 تخته پهن و بلند به صورت زبدر به آن در بسته با میخ کوبیده شده بود؟ پس دکان بسته نبود. تعطیل بود. برای مدتی طولانی. برای همیشه. گیج و مات بر جای ماندم. با التماس و الحاح به چپ و راست نگاه می کردم. کسی نبود که به من بگوید چه شده. از که بپرسم؟ کجا برم؟ دوباره به در خیره شدم. مثل این که به جسد عزیزی نگاه می کنم. بی اراده برگشتم و به طرف خانه به راه افتادم. سرم پایین افتاده بود. انگار استخوانی در گردنم نبود. پس بی جهت نبود که مادرم بند از پای من برداشته بود. بی خود نبود که می خندید. می خواست بیایم و با چشم خودم ببینم. هرچه بود زیر سر پدرم بود. او را حبس کردند، کشتند. چه شده؟ با او چه کردند؟ که هرچه کرده باشند با دل من کردند. از پدرم و از خنده مادرم بدم می آمد. هرچه خشونت می کردند، هرچه بیشتر سنگ می انداختند، من بی‌طاقت تر می شدم. ولم کنید. به حال خودم رهایم کنید. خداوندا، دیگر چطور او را ببینم؟ کجا پیدایش کنم؟ پرش دادند و رفت. به خانه برمی گشتم، ولی پاهایم پیش نمی رفتند. مثل اینکه به ساقهایم سنگ بسته بودند. بی جان بودم، بی حوصله بودم. خسته بودم و راه خانه چقدر دور بود. پا بر زمین می کشیدم. دست به دیوار می گرفتم. به سختی نفس می کشیدم. پیر شده بودم. چرا هوا اینقدر خشک و سوزان شد؟ چرا همه چیز تغییر کرد؟ چرا نور خورشید تیره و تار شد؟ مردم عبوس شدند. زندگی جدی شد و تلخ شد. چرا آبرین عجول و اندوهگین هستند؟ چرا از سایه‌های روی دیوار غم می‌بارد؟ به خانه رسیدم. درختان چنار ردیف به ردیف اطراف حیاط صف کشیده بودند. آب حوض آرام بود و تموجی نداشت. به حوضخانه رفتم. در آنجا هوا هم گرم بود. خود را بر روی پشتی انداختم. اشکی هم در چشمم نبود. فقط خشم بود و عصیان. نسبت به پدرم.
به حیله‌گری مادرم که غیر مستقیم حقیقت را به من نمایاند نسبت به منصور. حالا بنشینند و منتظر باشند تا من زن منصور بشوم. حالا که اینطور است من هم میزنم به سیم آخر. حاج علی یا الله گویان نزدیک ساختمان آمد و سینی غذای مرا روی پله ها گذاشت و لنگ لنگان دور شد. به آن دست نزدم. 2 ساعت از ظهر گذشته بود. با بیحالی از جا برخاستم و چادر به سر کردم. شاید حالا به سر کارش آمده باشد. بروم ببینم آمده یا نه. اگرچه از طرز تخت کوب کردن در آنچه را باید بفهمم فهمیده بودم، ولی با این همه میرفتم تا جای خالی او را ببینم. در بسته را ببینم و قیافه او را در پشت در مجسم کنم. بی حال و بی شور و شوق را افتادم و 2 کوچه را طی کردم و به سر پیچ کوچه 3 رسیدم. در به همان صورتی بود که از صبح دیده بودم. بی اراده زیر بازارچه را افتادم. حفظ چادر بر سرم مشکل بود. گیج و مبهوت راه می رفتم و نمی دانستم کجا می روم. چه می خواهم؟ کنار سقاخانه ایستادم ولی شمعی روشن نکردم. دل و دماغ نداشتم. داشتم خفه می شدم. راست می گفت مادرم. راست می گفت پدرم. لیلی شده بودم و چون مجنون سرگردان بودم. شوریده احوال بودم. باید به خانه برمی گشتم. برای چه اینجا ول بگردم؟ مرغ از قفس پریده. یا باید به قفس خودم برگردم و به درد خود بمیرم. خانم، محض رضای خدا به من کمک کنید. یتیم هستم. همین را کم داشتم. پسر بچه گدای 10-12 ساله‌ای با پایه برهنه، یقه باز و قبای کهنه و آلوده به دنبالم می‌دوید. اگر دکان باز بود و من سر حال بودم، بدون شک به یمن دیدار او پولی به این گدا می‌دادم. ولی حالا از سماجت او عاصی بودم. از زمین و زمان کینه داشتم. گوشه چادرم را به التماس گرفت. یتیم هستم خانم جان. به من کمک کن. چادرم کثیف می شد. با خشم او را هل دادم. گم شو. کمی ایستاد و دوباره به دنبالم دوید. همچنان که می رفتم بدون آنکه به پشت سرم نگاه کنم گفتم مگه با تو نیستم؟ برو گم شو. صدایش را پایین آورد و گفت اون برات کاغذ داده. در جا میخکوب شدم. پسرک به سرعت جلو آمد و دست خود را باز کرد. اون کیه؟ گفت بگم همون نجاره. به بهانه دادن پول به سرعت کاغذ را از کف دست او قاپیدم و راه افتادم. در هشتی خانه کاغذ را گشودم. همان خط خوش بود که دیدن دوبارش قلبم را به تپش انداخت و خون در بدن منجمدم دوباره به گردش درآمد. باز خورشید روشن شد و زندگی به جریان افتاد. عمه جان تکه کاغذ دیگری به دست سودابه داد. گذشت زمان اثر خود را بر آن نهاده و آن را زرد کرده بود. در کاغذ با خطی خوش نوشته بود پشت باغ خونتون منتظرت هستم. احساس اشتیاق و محبت از لابلای کلمات نامه از میان غبار زمان به قلب سودابه منتقل شد. عمه جان همه یادگارها را حفظ کرده بود، در حالی که دوباره کاغذ را می گرفت و در جعبه در جای خود قرار می داد. ادامه داد. دیگر آب از سرم گذشته بود. در بند آبرو نبودم. می دانستم که پدر و مادرم دیگر غم مرا ندارند. خیالشان از جانب نجار محله راحت است. پس مادرم حتما دیر باز می گشت و تا غروب چند ساعتی فرصت داشتم. حاج علی هم که به حساب نمی آمد. پیرمرد بیچاره سرش به کار خودش بود. سبکبال بازگشتم و با قدم‌های شمرده به سمت چپ کوچه راه افتادم. تا آخر دیوار باغ منزلمان رفتم. در این قسمت بیشتر دیوار باغ‌هایی بود که جابجا به یکدیگر نزدیک می‌شدند. حتی عبور کالسکه که مدتی به دستور پدرم از آن قسمت انجام می‌گرفت، به خاطر باریکی کوچه با سختی توأم بود. وقتی به ته دیوار باغ رسیدم، باز به چپ پیچیدم. اینجا کوچه باریکی بود که از 2 طرف آن درختان چنار از پس دیوار باغ ما و باغ همسایه مقابل سر برآورده و سایه بر زمین افکنده بودند.
بیشتر کوچه پرخاک و خاشاک و پست و بلند بود. مدفوع سگ و انسان جابجا دیده میشد. آنجا غریباً متروک بود. هرگز به این معبر یا زمین پشت آن نیم نگاهی نیز نیفکنده بودم. آن روز این معبر متروک بهشت من شد. اواسط کوچه ایستادم. 2 ساعت از ظهر گذشته بود. در آن گرمای تابستان احدی در آن حوالی نبود و اگر هم بود مرا در چادر کهنه‌ای که به سر کرده بودم و پیچه‌ای که برو داشتم به جا نمی آورد. پشت به کوچه اصلی ایستاده بودم. صدای پای او را شنیدم که از پشت سرم داخل آن معبر باریک و تنگ شد. صدای خشخش خرد شدن خار و خاشاک را می شنیدم و از حقارت آن محل شرمنده بودم. مثل اینکه من مسئول وضعیت کثیف و آشفته و درهم برهم آن کوچه بودم. لحظه‌ای بعد از کنارم گذشت و روبرویم ایستاد. لبخند شرم آگینی به لب داشت. از زیر کلاه تخم مرغی که کمی جلو کشیده بود، حلقه های زلفش دیده می شد. در پشت گردنش نیز موها از زیر کلاه بیرون بود. کف 2 دست را در مقابل خود برهم نهاده و گفت: سلام. سلام. سایه برگ‌های چنار و نور آفتاب بر صورتش بازی می‌کردند. پرسید: این 23 روز کجا بودی؟ زندانی بودم. ابروی چپش به نشانه حیرت بالا رفت. به پدرم گفتم. اونم قدغن کرد که از خونه خارج بشم. دکان تو چرا بسته؟ همان پوزخند تمسخرآمیز سابق بر گوشه لبش ظاهر شد. چشمانش رنگی از شیطنت به خود گرفتند. گفت: نمیدونی؟ نه. از پدرت بپرس. پس درست حد زده بودم. کار پدرم بود. ولی چطور؟ پدرت دکانو خریده. 10 روزی میشه. یک روز صبح که سر کار اومدم دیدم در دکانو بستن و میخکوب کردن. فوراً شستم خبردار شد. فهمیدم قضیه از کجا آب میخوره. رفتم پیش اوستا. گفتم چرا دکانو بستی؟ گفت بصیرالملک آدم فرستاد و پیغام داد که قیمت دکانو بگم. من گفتم فروشنده نیستم. گفت بصیرالملک فقط از تو قیمت دکان را پرسید. جواب سوالشو بده. من هم قیمتی گفتم که گرانتر از قیمت روز بود. فرستادش رفت و آمد. گفت بصیرالملک گفته 2 برابر مبلغ میخرم. به شرط آنکه از فردا دیرتر نشه. من هم قبول کردم. همین. با حیرت پیچه را از روی صورتم بالا زدم و گفتم: پس پدرم تو رو بیکار کرد. تو رو از نون خوردن انداخت. آخر زهر خودش رو ریخت. با دیدن چهره من سرخ شد و گفت: عوضش این تریاق شفامو داد. دوباره تکرار کردم: تو رو از نون خوردن انداخت؟ گفت: لابد میدونست که دور از تو نان از گلوم پایین نمیره. و خندید. دندانهایش باز نمایان شد. سفید و ردیف. انگار یک تابلوی نقاشی. سر بلند کرد و به نوک درختان نگریست. صورتش جدی بود و چشمان درشتش اندوهگین. پوزخند تلخی زد و گفت: از اول میدونستم تو رو به من نمیده. گفتم: بیا خواستگاری. بیا به پدرم بگو میخوای وارد نظام بشی. که میخوای صاحب منصب بشی. مگه نمیخوای؟ آره دیگه. گفت: چرا؟ میخوام. ولی فایده نداره. اصلا نمیذاره حرف بزنم. چرا؟ وقتی تو رو ببینه. حرفم را قطع کرد. گفت: پدرت منو دیده. چی؟ که؟ کجا؟ باز با کلاهش ور می رفت و زمین را نگاه می کرد. گفت: وقتی پدرت دکانو خرید در اونو تخته کرد. باز هم 1-2 روز می اومدم دم دکان می ایستادم و کشیک می کشیدم. که تو بیایی و نیومدی. نمیدونستم چی کار کنم. چطور تو رو ببینم. می ترسیدم به زور شوهرت داده باشه. به همون پسرعموت. اسمش چی بود؟ منصور. آهان. برای ما منصور خان. خیلی مال داره نه؟ چشمانش نیز به تنه می خندیدن. سرزنش می کردند. او هم دل و روح مرا هدف گرفته بود. چه شده که همه سر جنگ با مرا دارند؟ همه قصد خون کردن دل مرا دارند.
من که خود از پا در آمدم که قلبم از قبل 1000 پاره شده. دوباره سر به زیر انداخت و گفت هرچی منتظر شدم نیومدی تا اینکه یک روز درشکه پدرتو دیدم که از جلوی دکان رد میشه. کروک اونو عقب زده بودن. آقا جانت لم داده بود. وقتی جلوی دکان رسید زیر چشمی منو دید که دست به سینه ایستادم. به روی خودش نیاورد. بی اختیار شدم. به خودم گفتم دخترشو کجا پنهان کرده؟ چه به روزش آورده؟ جلو پریدم و دهنه اسب‌ها رو که آهسته کرده بودن تا بپیچن گرفتم. گفتم آقا عرضی داشتم. بی اراده به صورتم چنگ زدم. وای خدا مرگم بده. باز همان پوزخند تمسخرآمیز بر لبانش ظاهر شد. گفت چرا؟ خدا نکنه فرشته‌ای به وجاهت شما بمیره. به دنبالش فوج جوانها فنا میشن. در حالی که صدا به زحمت از گلویم بیرون می آمد پرسیدم خب بعدش؟ آقا جانت با چنان خشمی به من نگاه کرد که زانوهام سست شد. اگه تفنگی داشت آتیش می کرد. رو به جلو خم شد و با صدای آهسته و بم ولی بسیار خشمناک گفت بگو. سرمو جلو بردم. میخواستم هیچ کس نفهمه. درشکی چی نفهمه، اهل محل نفهمن. آهسته در گوشش نجوا کردم و گفتم چرا اذیتش میکنید؟ دست از سرش بردارید. من هستم که میخواد زنم بشه. با من طرف هستین. مثل این که مار پدرتو گزیده باشه. کبود شد. به طوری که به خودم گفتم الان خدای ناکرده جلوی پام میفت و تموم میکنه. نگاه پرکینی به سر و پام انداخت. 1-2 بار خواست نفس بکش و حرفی بزنه. صداش بالا نمی اومد. بعد یک دفعه مثل فنر از جا پرید. تا سورچی بیچاره اومد به خودش بیاد، شونه اونو با دست چپ از پشت گرفت. چنان اونو به عقب کشید که یک پاش به هوا بلند شد. چیزی نمونده بود به زمین پرت بشه. دست راست مرد بیچاره با شلاق به هوا بلند شد. پدرت مثل شیر قرید. گفت اینو بده ببینم. اون شلاقو از دست سورچی قاپید و تا بیام به خودم بجنبم چنان شلاقو به بدنم کوبید که از بالای زانو تا سرشونم پیچید. همونجا محکم موند. پدرت میخواست شلاقو بکشه و دوباره به تنم بزنه. ولی شلاق سر جاش چسبیده بود و من هم با اون جلو کشیده شدم. خون از محل شلاق بیرون زد و پیراهنم پاره پاره شد. پدرت که دید شلاق از بدنم جدا نمیشه به صدای بلند از میون دندونهای به هم فشردش فریاد زد و گفت حرومزاده مزلف، اگه یک بار دیگه حرف اونو بزنی میدم گردنتو خرد کنن. اگه باز این طرفها پیدات بشه مادرتو به عذاب میشونم. شلاق هم خود به خود شل شد و از دور بدنم افتاد. پدرت شلاق و جلوی سورچی پرت کرد و گفت راه بیافت. بعدش هم رفت. ببین چه به روزم آورده. یک تکه پارچه سفید خونالود به طرفم دراز کرد و گفت بگیر پیشت باشه یادگاری. خون ما هم به خاطرت ریخت. باکی نیست. از دیدن خون او حالم منقلب شد و گفتم آخ، انگار شلاق به بدن من خورده بود. عمه جان تکه پارچه را که اثر خون بران همچون خطی سیاه باقی مانده بود بیرون آورد و نگاهی از سر حسرت بران افکند و ادامه داد. از من پرسید حالا میگی چی کار کنم؟ میخوام بیام خواستگاری. سرم هم بره دست بردار نیستم. صبر کن خبرت میکنم. چطوری؟ نشونی خونتو بده. با نگرانی گفت نشونی خونه چه فایده داره؟ اجاره‌ایه. اگه پدرت بو ببره اونجا رو هم میخره. فکری به خاطرم رسید. گفتم خب از توی حیاط خونمون میام آخر باغ برات کاغذ مینازم. همینجا. کاغذو میپیچم دور سنگ و از سر دیوار برات پرت میکنم. گاهی بیا اینجا و سر گوش آب بده. گاهی بیام؟ من هر روز این دوربرها پرسه میزنم. چه کنم؟ پدرت کارمو گرفته و تو قرارمو. میدانستم که باید زنش بشوم. هر طور شده زنش میشوم. یک تار موی این شاگرد نجار را نمیدهم 100 تا خان و شازده بگیرم. گفتم من دیگه باید برم. گفت
من این همه یادگاری به تو دادم. زلفم و خون تنم و تو به من یادگاری نمیدی؟ گفتم اول که من به تو یادگاری دادم. تعجب کرد. گفت چه یادگاری؟ گفتم دلم را. و افتان و خیزان دویدم. از میان پستی بلندی های پرخار و خاشاک که به چادرم می گرفت. که خاک آلودم می کرد. دست و پایم را خراش می داد. می دویدم و آرزو می کردم ای کاش پاهایم خشک می شدن و تا پایان دنیا همینجا می ایستادم. یک شب گذشت و خبری از آمدن پدرم نشد. روز دوم نزدیکی های ظهر کالسکه پدرم به خانه برگشت ولی پدرم در آن نبود. فیروز خان با عجله به حیاط اندرون آمد و مادرم را خواست. مادرم چادر نماز به سر افکند و به حیاط رفت. فیروز دست به سینه جلویش ایستاد. دایه جان بچه به بغل پشت سر مادرم ایستاده بود. فیروز خان گفت آقا امر کردن کالسکه بیارم خدمتتون. فرمودن خدمت خانم عرض کنم داداش شما را دعوت کرده. همین فردا صبح با آقازاده و دایه خانم و خانم کوچیک همگی تشریف بیارن باغ شمیران 7-8 روزی استراحت کنن. باهوشتر از آن بودم که نفهمم موضوع به من و منصور مربوط می شود. بلافاصله جنب و جوش شروع شد. خجسته به شوق بازی با دختر عموها، مادر به شوق شوهر دادن من و پایان قائله و دایه خانم به شوق استراحت در هوای خنک شمیران. هر کس به فکر خیش بود. صبح زود سوار شدیم و به قصد باغ شمیران راه افتادیم. کالسکه از طرف راست کوچه می رفت. قرق شکسته بود. سر کوچه سوم باز نگاهم به در بسته دکان نجاری افتاد. انگار نه انگار. مادرم که از زیر چشم مرا می پایید وقتی دید همانطور خونسرد و بیخیال نشستم خیالش راحت شد. شاید از صرافت افتاده باشم. ولی اینطور نبود. تازه مصمم‌تر شده بودم. دیشب تا صبح فکرهایم را کرده بودم و نقشه کشیده بودم. ورود ما به باغ با فریاد و هلهله شادی دختر عموها و پسر عموی کوچکترم استقبال شد. هوای خنک شمیران، باغ با صفا و پر آب و درخت و بزرگ عموجان که نه سر داشت و نه ته، مرا هم به وجد آورد. منوچهر هم با وجود آنکه با همه غریبی می‌کرد، آن روز خوش اخلاق شده بود. از ذوق بچه‌ها جیغ می‌زد و به خاطر آنکه به آغوش آنها برود، خود را از بغل دایه به جلو پرتاب می‌کرد و دست و پا می‌زد. نزدیک ظهر بود. پدرم با عموجان و منصور به شکار کبک رفته بودند. زنمو که در نیش زبان زدن و غیبت کردن و لغز خواندن دست کمی از عمه جان نداشت و زبان زد فامیل بود. این بار با آغوش باز جلو آمد. مرا در آغوش گرفت و بوسید و مرتب مرا دخترم و عروس خوشگلم خطاب می کرد. مادرم از ته دل می خندید و دو دختر عمویم که بیش از 2-3 سال با من اختلاف سن نداشتند و از بچگی با هم بزرگ شده و به سر کول یکدیگر زده بودیم، در آن روز به محض ورود من ساکت شدند و با حرمت و احترام جایشان را به من دادند. انگار من جسمی شکستنی بودم که تازه آن را برای نخستین بار می دیدند. در حضور من صدای خود را پایین می آوردند. با احترام صحبت می کردند و آماده خوشخدمتی بودند. دم ظهر در باغ و ساختمان قدیمی و کهنه آن جنب و جوش و بروبیایی بود. نهار آماده بود و سفره را پهن کرده بودند. از این سوی اتاق بزرگ تا آن سر سفره پهن کرده بودند و خدمه عموجان مشغول دوندگی بودند و آخر این مهمانی پیش درآمدی بود برای ازدواج پسر اربابشان. سبزی خوردن آوردند، دوغ و شربت، خیار تازه، انگور و گلابی که محصول باغ عموجان بود. سفره با ماست و نان دهاتی آرایش شده بود. یکی پشت ساختمان کباب باد میزد و دیگری دیس‌های باقالی پلو با گوشت بره را روی سفره میگذاشت. دایه جان که منوچهر را بغل مادرم داده بود به کمک رفت. آتشگردان را میچرخاند تا بساط سماور را برای بعد از نهار آماده کند. تنها تماشای این منظره عزمم را سست میکرد و نقشم را ابلهانه جلوه میداد. من به این زندگی تعلق داشتم که وجود رحیم
در آن وصله ناجور بود. فکر او رویایی خام بود، عبث بود. من می‌خواستم از میان این همه تجمل و شکوه و جلال، این آداب و رسوم فامیلی، قید و بند اجتماعی، یک تنه علیه همه قیام کنم. فکرش هم بچگانه بود. غیر ممکن بود. از محالات بود. پدرم، عموجان و منصور با اسب از راه رسیدند. هر سه شاد و سرحال. شب شراب نیرزد به بامداد خمار. عزیزان دلم، مرسی که تا انتهای این داستان با من همراه بودید. لطفاً قبل از اینکه برید ویدیوی بعدی رو نگاه کنید، کانال داستان‌های کوچه رو سابسکرایب کنید و با لایک و شیر کردن از من حمایت کنید. امیدوارم هر کجای این دنیا که هستید، حال دلتون عالی باشه. مرسی که همراه من.